فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. خواهر پرسیدن، گفتن که دخترمو 20 سال است که طلا داره، الان طلا داره و به حد زکات هم رسیده، الان میخواهد اونو بفروشه و زمین بخره، آیا الان باید زکات کل این سالها رو بده یا فقط یک بار زکات بده؟ از نظر شرعی زکات حق مال هست، حق مال هست و 2.5% در شریعت اسلامی تعیین شده. 2.5% از مال ما حق مستمندان و فقرا و مساکین و تمامی نیازمندان هست و شرایط وجوب زکات این گونه هست که اگر طلا به مقدار 85 گرم طلای 24 عیار برسد، 85 گرم طلای 24 عیار که همون می شود 20 مثقال از طلای 24 عیار باشند، یعنی به این سقف برسند و یک سال کامل از زمان ملکیت اینها گذشته باشند، این از زمانی که این طلاها در اختیار شما هست یک سال کامل گذشته باشد، از لحظه ای که طلاها به 85 گرم رسید، 85 گرم طلای 24 عیار اگر به این مقدار رسید زکات شروع می شود، البته به شرط این که یک سال کامل بر این بگذارد، قبل از این زکاتی رو ندارد. اگر قبل از سال اینها رو فروخت، اینها رو عوض کرد، ماشینی خرید، خونه خرید، بازم زکات ندارد. اما اگر این طلاها همچنان باقی ماند، بیشتر از 85 گرم طلای 24 عیار نزد شما باقی ماند تا اینکه یک سال کامل بر اونها گذشت، 2.5% از کل قیمتش باید زکات را پرداخت بکنیم. الان یک فردی چندین سال مالک نصاب بوده، بله، فرض کن بیشتر از 85 گرم طلا 100 گرم طلا داشته، امسال چند سال بر اون گذشته و زکاتش رو پرداخت نکرده، این حق همچنان برگردن اون باقی هست. یعنی با این که شما اگر زکات را به تأخیر انداختید معاف نمیشوید، سالهای گذشته بر شما بخشیده نمیشوند، حتما باید اگر میخواهید که واجب و فرض الهی را انجام بدهید امسال را و سالهای گذشته را باید محاسبه بکنید، اگر یقینا نمیدونید تخمینی حساب بکنید که چند سال گذشته از چه سالی مالک نصاب شدید و هر سالی اون مقدار نصابش را، یعنی مقدار در واقع زکاتش را 2.5% را باید پرداخت بکنید، ولو اینکه بعد از چند سال که گذشته زکات رو ندادید امروز میخواید زکات بدید باید زکات تمام سالهای گذشته را بدهید. اما بعد از این که انسان طلا داشت یا مثلا پول نقدی داشت، یک سال بر اونها نگذشته بود، قبل از این که سال بر اونها بگذرد اونو تبدیل کرد، ماشینی خرید یا منزلی خرید یا زمینی خرید موارد دیگر، در این صورت بر این زکاتی نیست. یعنی فرض کن که 100 گرم طلا 200 گرم طلا یک فردی داشته باشد، اگر 100 و 200 گرم طلا یا بیشتر باشه کمتر باشه، خلاصه بیشتر از 85 گرم باشه، اگر پیش خودش نگه دارد زکات دارد. اما اگر قبل از اینکه یک ساله بشود این مال رو تبدیل کرد به یک ماشین خرید، به یک خونه خرید، به یک زمین خرید، در این صورت زکاتی بر اون لازم نیست. البته در صورتی که اون خونه و اون زمین برای تجارت نباشد، به خسته خرید و فروش زمین نخرد، بلکه برای اینکه مالش را حفظ بکند، برای اینکه در آینده خونه‌ای بسازد، یه خونه بگیرد، اجاره بدهد، منبع درآمدی باشد، اگر به این نیت بخرد زکاتی بر اون زمین در واقع نیست. اما طلاهایی که چند سال بر اونها گذشته الان وقتی میخواد زکات بدهد باید تمام سالهای گذشته را زکاتش را پرداخت بکند.